خبرنگاری جسور بدون مقدمه سوالی جنجالی از شهبانو فرح پرسید. اونم در مورد موضوعی کاملا شخصی. ماجرای ازدواج دوبارش. و با این سوال راز بزرگی از زندگی خصوصی ملکه سابق ایران برملا کرد. ولی واقعاً فرح دیبا دوباره ازدواج کرده؟ اگه دنبال جواب واقعی و شنیدن اعترافی عجیب و باور نکردنی هستی، تا آخر این ویدیو با ما همراه باش. و لطفاً یادت نره کانال ما رو دنبال کنی و زنگوله کنار اونو بزنی تا در روزهای یکشنبه، سه‌شنبه و پنجشنبه هر هفته رأس ساعت 8 شب ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندی. اکنون بیشتر از 45 سال از درگذشت محمدرضا شاه پهلوی گذشته. پادشاهی که مدت زمان زیادی از عمرش رو برای پیشرفت و آبادانی ایران گذاشت. کنار ایشون همیشه زن قدرتمند و دلسوز بود به نام فرح دیبا. ایشون 20 سال کنار شاه زندگی کرد. با مردم روستاهای دورافتاده دیدار می‌کرد. به روستاها سر می‌زد و واسه بهتر شدن وضعیت زندگیشون شب و روز نداشت. پادشاه و فرح یکی از شناخته‌ترین زوج‌های سلطنتی بودند. اولین بار در دهه 20 با هم آشنا شدند. اون موقع فرح یه دختر جوون بود و شاه تازه از آذربایجان برگشته بود و کلی افتخار کسب کرده بود. اولین تصویر فرح از شاه برمیگرده به سال 1325. سالها بعد تو سال 1338 در پاریس دوباره همدیگر رو دیدن. اون زمان فرح توی فرانسه دانشجوی معماری بود و جزو دانشجوی موفق ایرانی حساب می شد. شاه برای دیدار رسمی رفته بود فرانسه و یه مهمانی توی سفارت ایران برگزار کرد که فرح هم توی اون مهمونی حضور داشت. اصلا فرح فکرش هم نمی کرد که این آشنایی مسیر زندگیشو عوض کنه. وقتی فرح برای تعطیلات به ایران اومد، عموش که با اردشیر زاهدی داماد شاه دوست بود، قراری ترتیب دادن. این دیدار شروع یه رابطه جدی شد که به یکی از مهمترین ازدواج‌های تاریخ ایران ختم شد. پس از چند بار دیدار و تحقیق در مورد فرح و خانواده‌اش، شاه از ایشون خواستگاری کرد و اینجوری یه دختر 21 ساله که تا چند وقت قبل یه دانشجوی ساده تو پاریس بود، ملکه ایران شد. خبر نامزدیشون در آبان 1338 رسمی شد. شاه در مصاحبه‌ای با روزنامه تایمز گفته بود: همه عمرم و واسه مردم کشورم گذاشتم. الانم میخوام کاری کنم که زنای ایرانی نقش بیشتری توی جامعه داشته باشن. فرح خیلی زود بین مردم جا باز کرد و محبوب شد. ولی اوضاع کشور خوب پیش نرفت و کم کم اوضاع سیاسی به هم ریخت. تو سالهای آخر سلطنت بیماری سختی شاه رو اذیت کرد. اما اون دست از تلاش بر نداشت و همیشه دنبال راه حل بود. فرح تو خاطراتش می نویسه شاه هیچ وقت امیدش رو از دست نداد. با اینکه مریض بود از صبح تا شب کار می کرد. من بیشتر از همه نگران حالش بودم چون همیشه دلش با آینده ایران بود. شاه تو روزای آخر حکومتش با غصه میپرسید چطور ممکنه مردمی که زندگیشون روز به روز بهتر میشد حالا علیه ما باشن؟ در حالی که ایران داشت پیشرفت میکرد، زنان حق رأی گرفته بودن و قانونای جدید تصویب شده بودن، ولی بازم ورق برگشت. زمانی که از شهبانو پرسیدن که چرا با وجود اینکه هنوز جوون و جذابی دیگه ازدواج نکردی، ایشون گفتن هیچ کس نمیتونه جای اون مردی رو بگیره که همسر من بود.
من با ایران ازدواج کردم. زندگیمو وقف کشورم کردم. فرح توی خاطراتشون به یه خاطره جالبم اشاره میکنن. زمانی که شاه از ثریا جدا شد، بعضیا شوخی میکردن و میگفتن چرا شاه با تو ازدواج نکنه؟ حتی یکی از مقامات افغان روی کارت پستال نوشته بود فرح مساوی فرح پهلوی و ایشون میگه اون کارت هنوز پیشمه. در مورد اولین دیدارشون با شاه توی پاریس میگن اون روز وقتی دیدمش با خودم گفتم چقدر دوست داشتنیه. موهاش سفید شده بود ولی هنوز جذاب بود. وقتی زودتر از بقیه از سالن رفتم بیرون، دوستم گفت شاه تا لحظه آخر با نگاش دنبال تو بود. شهبانو فرح در پایان مصاحبه به خبرنگار در مورد همسرش میگه محمد رضا مردی صبور و مهربون بود. تو همه سالا فقط یه بار صداشو بلند کرد. اونم وقتی پشت فرمون بود و من از سرعت ماشین ترسیده بودم. هیچ وقت سرم داد نزد و هیچ وقت دلمو نشکست. روح پادشاه شاد و برای شهبانو فرح عزیز هم آرزوی سلامتی و عمری طولانی داریم. ای ایران، ای سرزمین هنر و فرهنگ، همیشه سرافراز بمونی. ممنونم که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. اگه هنوزم کانال ما را سابسکرایب نکردید، از پایین همین ویدیو لطفاً دکمه سابسکرایب و زنگوله کنار اونا فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای جدید ما رو میبینید.